سلام دوستان، به کانال یوتیوب من خوش اومدین. من صبا هستم از کشور رومانی. سال 5 رشته دندون پزشکی هستیم. دوستان من یه باکس سوال توی اینستاگرام گذاشته بودم و شما یه تعداد سوال ازم پرسیده بودین. چون حجم سوالات زیاد شد من واجب دونستم که یه ویدیو درست کنم که برای همه مفیده. چون فکر کنم یه تعداد استوریا رو بچه‌ها ندیدن و مجددا اومدن سوالا رو ازم پرسیدن. برای همین این ویدیو میتونه برای کسایی که میخوان مهاجرت تحصیلی، مهاجرت کاری یا هر نوع مهاجرت دیگه رو به رومانی داشته باشن مفید باشه. بریم سراغ سوالاتمون که ببینیم چیا هستن و پاسخشون رو اینجا به صورت تکمیلی میدم که دیگه هیچ سوالی تو ذهنتون نمونه. خب اولین سوال اینه که کدوم دانشگاه واسه کورس اصلی پزشکی و دندون انگیزه نامه و توصیه نامه میخوان؟ ببین اکثرا انگیزه نامه و توصیه نامه همه دانشگاه ها میخوان. شاید مثلا یکی دو تا از دانشگاه ها نخواد، اما چیز زیاد سختی نیستش. میتونین استاد زبانی که میشناسین و شما رو میشناسه بدیم و ایشون بنویسن براتون اگر خودتون سختتونه. و اینجوریه که انگیزه نامه نیاز به مهر استاد خاص و اینجور چیزا نداره، فقط به صورت انگلیسی بار بنویسین و اگر میتونین بدین که معلم یا معاون یا مدیر مدرسه‌تون اینو امضا بکنه. اگر میخوان برای کارشناسی بیان، برای کارشناسی ارشد که مسیر کلا متفاوته، باید بدین مثلا استاد پروژه مثلا کارشناسیتون انگیزه نامتون رو مهر امضا بکنه یا اصلا ایشون بنویسن. و اینکه برای اکثر رشته ها و برای اکثر دانشگاه ها این انگیزه نامه و توصیه نامه مورد نیازه. نوشتن که کابینت ساز هستم و سنم 45 سال هست. شانس اقدام از طریق جاب آفر دارم و شما میتونین انجام بدین. بله، ما ویزای کاری و ویزای تحصیلی رو انجام میدیم، ویزای سرمایه‌گذاری هم همچنین. سن و سال برای جاب آفر مهم نیستش، حتی برای کالج زبان هم، برای دوره زبان هم مهم نیستش. یعنی فعلا شرط سنی نداره کشور رومانی و میتونین از طریق جاب آفر بیان. و جاب آفر هم بعضی پرسیده بودن که چه کارایی رو قراره اونجا انجام بدیم و فلان. اکثرا برای کارهای جنرال نیاز دارن، نه مثلا کارایی که مثلا بعضیا میگن من حسابداری خوندم، من دبیری خوندم فلان، چون این مشاغل اینجا هستن و اینا نیاز ندارن به این مشاغل. بیشتر مشاغلی نیاز دارن که مثلا جنرال باشه. به زبان خودمون مثلا ویزای کارگریه دیگه انگار، اما حالا اسمش شاید برای ما یکم بد بیاد، اما با اون ویزا میتونیم وارد رومانی بشیم. بعدش تو حرفه خودتون و تو اون استعدادی که خودتون دارین کار پیدا بکنین، دنبال کار بگردین. درسته که تافل هوم ادیشن بعد از مدتی هولد میشه و ریپورت میشیم از دانشگاه. ببینیم شما اگر مدرک زبانی رو به دانشگاه میدین، سعی کنین که مدرک زبان خیلی قوی باشه. مثلا دولینگو بعد هوم ادیشن ها یکم مثلا خطرناک است، احتمالش هستش مثلا یه همچین اتفاقی بیفته، اما من تا حالا ندیدم. دانشگاه ریپورت نمیکنه این قضیه رو. اگر اولش قبول کنه که قبول کرده، اگر قبول نکنه بهتون ایمیل میزنه که مثلا این مدرک رو من قبول نکردم، اینو تصحیحش بکن یا یه مدرک قوی تری برا من بفرست. اما من تا الان اینو نشنیدم. بدون مدرک زبان هم میشه اقدام کرد. بلدم اما مدرک زبان ندارم. بله، بعضی از دانشگاه هستن که مدرک زبان نمیخوان و شما میتونید از طریق مصاحبه انگلیسی وارد بشین. اما من توصیهم اینه که زبانتون رو قوی بکنین. ایشون نوشتن که من بلدم، اما من نمیدونم در چه سطحی بلدین. چون درس‌ها تخصصی میشه، شما نیاز دارین که زبانتون رو تقویت بکنین تا مثلا استاد هرچی میگه متوجه بشین. نمیشه که همینجوری نگاه کنین استاد، ممکن استاد یه سوالی بپرسه شما متوجه نشین. پس سعی کنین که حداقل زبانتون رو لول اپ بکنین. حالا اگر مدرک زبان نمیتونین بگیرین و اگر دانشگاهی که اقدام میکنیم مدرک زبان نمیخواد، حتما مصاحبه میخواد که تو مصاحبه سطح زبان شما رو میسنجن. بعد کالج زبان حتما باید دانشگاه و رشته انتخاب کنیم یا خیر.
ببین شما وقتی میخواین برای کالج زبان اقدام بکنین، اولش ازتون میپرسه که هدف بعدیتون چیه. یعنی اگر میخواین وارد رشته دندون پزشکی بشین، باید اونجا حتما عنوان بکنین. یا اگر میخواین مثلا ارشد بخونین، باید رشته‌تون رو با عنوان ارشد اونجا عنوان بکنین تا بتونین پذیرش دوره زبان رو بگیرین. درس خوندن تو رشته شما به زبان دیگه سخته، 100% سختی خودشو داره، چون بعضی از کلمات رو بعضی وقتا متوجه نمیشین. وقتی شما حتی یک کلمه تخصصی رو متوجه نمیشین، اصلا نمیتونین بقیه مطلب رو تحویل بگیرین. پس به زبان دیگه خیلی خیلی سخته، سختی‌های خودشو داره. اینجوری نیستش که مثلا بگن رشته دندون پزشکی توی کشور دیگه آسان‌تر از ایرانه. آسان‌تر نیست، اما میتونه سخت‌تر هم باشه، چون به زبان دیگه‌ای هم هستش. قبل اومدن کارت اقامت نمیشه کار کرد. نه دیگه نمیتونین کار بکنین. اگر مثلا کاری میخواین که توی کلینیکی باشه یا توی مرکز خاصی باشه، حتما ازتون یه کارت شناسایی میخوان. نمیشه که با پاسپورت ایرانی اینجا دنبال کار بگردید. سلام، ویدیوهاتون خیلی به من کمک کردم، ممنونم. برای درخواست بورسیه هم لگالایز ترجمه نیازه. ممنونم که ویدیوهامو تماشا میکنیم و این خیلی انرژی میده که کمک کرده بهتون. برای بورسیه نه، لگال لازم نیستش. برای دانشگاه ها که میخواین اقدام بکنین، خودشون اونجا نوشتن که از فلان کشورها مدارک به صورت لگالایز میخوان، اما برای بورسیه نه، نیازی نیستش. نوشتن که صبا جون، من مدرک دستیاری دندون پزشکی دارم، تجربهشم دارم، ارشد فیزیولوژی ورزشی، ماساژور هستم، ولی تو سایت هایی که معرفی کردی اینجور شغلا نیست. چطور پس پیدا کنم؟ اینجور مشاغل مثلا ماساژور یا دستیاری دندون پزشکی، اینا رو باید خودتون به استادتون خودتون رو ثابت بکنید. مثلا یکی از دوستای ما پروتز دندانی خونده قبل اینکه بیاد دندون پزشکی بخونه. بعد توی کلاس پروتز به استادمون کمک کرد، یعنی گفت من پروتز دندانی خوندم و کمک کرد و ایشون هم گفتن که اگر بعد از ظهر وقت داری بیا مطب به من کمک بکن. بعدش مثلا پرسجو کردم که رفت و کار کرد یا نه، گفت که حقوق کمی میدادن، من نرفتم. اما خب شما میتونین اینجوری خودتون رو به استاد ثابت بکنین و اینجوری کار بگیرین. در مورد شغل ماساژوری هم میتونید توی گروه‌های واتساپ کلاستون یا دانشگاهتون بنویسین که من ماساژوری بلدم و شاید مثلا اونجا یه چند نفر بخوان که شما این کار رو براشون انجام بدین. همسرم با شغل فنی میخواد کاری اقدام کنه، امکان همزمان کار و تحصیل هست؟ بله، میتونین هم کار بکنین هم تحصیل. همونطور که گفتم فقط مدیریت زمان لازمه، چون من خودم هم حالا قبلا رشته مهندسی پزشکی خوندم، میخواستم که اینجا کار بکنم، دیدم واقعا اصلا فرصت نمیشه و درس‌ها خیلی سنگینه. اما خب بعضی از بچه‌ها هستن مدیریت زمان میتونن انجام بدن و هم کار انجام میدن و هم درس میخونن. بعد از دوره فاندیشن افراد وارد دانشگاه بین‌المللی میشن یا دانشگاه بومی کشور رومانی. ببینیم دانشگاه بومی، من نمیدونم منظورتون چیه. اکثر دانشگاه‌های کشور رومانی بین‌المللی هستن، یعنی هر مدرکی از اینجا بگیرین میتونین تو کشورهای اروپایی دیگه کار بکنین. منظورتون از دانشگاه بومی من متوجه نشدم چه نوع دانشگاهی هستن. اینکه انگیزه نامه و توصیه نامه هم باید ترجمه بشن. انگیزه نامه، توصیه نامه به زبان انگلیسی نیاز به ترجمه نداره. اگر منظورتون ترجمه رومانیایی هست، نه، نیازی نیستش. من مدرک تافلمو گرفتم، برای سال بعد دندان میخوام بخونم. به نظرتون کنسانتو خوبه؟ چون ارزونش 1500 تاست، شهریش ولی غیر تاییده، ولی گویا لولش پایینه. نظر شما چیه؟ ببین این غیر تایید، لول پایین فلان، اینا همش از ذهن ما ایرانیا تراوش میکنه. اولا که غیر تایید کجا غیر تاییده؟ غیر تایید در ایران دیگه، درسته؟ اگر شما قصد بازگشت به ایران رو دارین، بله غیر تایید نرین، برین دانشگاه تایید بخونین. اگر هم غیر تایید رفتین تا سال 3 تو غیر تایید میتونین بخونین، بعدش مثلا دانشگاهتون رو تایید انتقالی بگیریم و اونجا ادامه بدیم و میتونین برگردین ایران، مدرکتون معادل دانشگاه تایید میشه. یا اینکه بعد از اینکه توی غیر تایید تموم کردین، تخصصتون رو توی تایید بخونین و بعدش برین ایران، مدرکتون معادل دانشگاه تایید میشه. یا اینکه بعد از اینکه تموم کردین 2 سال تو
این کشور مثلا کار بکنین یا کشورهایی که دانشگاهاشون مورد تایید ایرانه کار بکنین و برگردین ایران، بازم مدرکتون معادل دانشگاه تایید میشه. و اینا میگم همش مثلا درگیری‌های ذهنی یک ایرانی هستش. همیشه یک راهی هستش حتی اگر توی غیر تایید هم بخونید. و اینکه میگن 6500 تا شهری از لولش پایینه، اینجا دانشگاه لول پایین ما نداریم. اکثرا بزنین تو تایمز هایر ایژوکیشن اکثر دانشگاه‌ها رنکشون خوبه، از 1200 تا 1500. حتی من دیدم کسایی که از دانشگاه کنستانتا تموم کردم و الان تو کشورهای اروپایی هم کار میکنن و هیچ مشکلی نبوده. پس ببینین کدوم دانشگاه با شرایط و بودجه شما مناسبه، همونجا برین درستون رو بخونید. آیا کسی که سنش 44 هست میتونه برای دوره زبان رومانیایی برای تحصیل ارشد علوم انسانی اقدام کنه؟ ببینید این تحصیل ارشد علوم انسانی خیلی چیز گسترده‌ایه. گفتین من نمیدونم کدوم رشته‌شو میخواین بخونین، اما مثلا اگر میخواین وکالت اینا بخونین 100% متفاوت از حقوق کشور ایران هستش. سوال بعدی که پرسیدین 44 سال هستن. با 44 سال هم مشکل نیست، همونطور که اول ویدیو گفتم فعلا رومانی شرط سنی نداره. یکی از کلاینتامون 43 سالش بود و براشون پذیرش دوره زبان گرفتیم و بعدش هم میخواستن ارشد بخونن. الان هم دارن همچنان ادامه میدن، دارن میخونن. کشور رومانی به کشورهایی که کلا داخل اروپا نیستن بورسیه میده. اولین شرط بورسیه اینه که از کشورهای اروپایی نباشین، از کشورهای غیر اروپایی باشین. شما قبل از رفتن به رومانی خونه کرایه کردین یا موقع رسیدن به اونجا؟ ما خونه رو از ایران اجاره کردیم. یه ویدیو درست کردم اپلیکیشن هایی که مورد نیازتونه، اونو حتما تماشا بکنین. اونجا سایت هایی که میتونین خونه ها رو ببینین و اپلیکیشن هایی که حتی رو گوشی میتونین بزنین و خونه ها رو ببینین معرفی کردم. میتونین از اونجا خونه ها رو نگاه بکنین که کدومش براتون مناسبه و با صاحبخونه در ارتباط باشین. شماره واتساپ هم دارم، میتونین با صاحبخونه در ارتباط باشین و اون قولنامه رو بهتون میفرسته، شما امضا میکنین و میتونین اونجوری اجاره. ما اونجوری اجاره کردیم و همچنین میتونین بعد از رسیدنتون اینجا دنبال خونه بگردین و خونه پیدا بکنین. از اون اپلیکیشن ها میتونین حتی قیمتاشون هم نگاه بکنین که ببینین در چه حدی هستن. بورسیه 2025 کامل چه چیزهایی رو پوشش میده؟ بورسیه شامل خوابگاه هستش، شهریه نمیدین و یه کمک هزینه کم مثلا در حد 80 تا 160 یورو ماهانه بهتون کمک میکنن. مونده کدوم مقطع باشین. اگر کارشناسی باشین 80 یورو، ارشد باشین فکر کنم 160 یورو، یا ارشد یا دکترا باشین دقیق نمیدونم. توی اون قوانین اولش هستش یا میتونین ویدیو بورسیه رو نگاه کنین که برای 2024 ثبت کرده. همون شرایط هستش، شرایط فرقی نکرده. میتونین از اونجا شرایط رو ببینین که چه چیزایی رو پوشش میده. من خودم پاسپورت دارم ولی دوستم نداره. میتونه با کارت ملی اقدام بکنه؟ نه دیگه، باید پاسپورت داشته باشین، کارت ملی نمیشه. اگر بخوای از اول کشور تو واسه مهاجرت انتخاب کنی، بازم رومانی رو انتخاب میکنی. 100% برای تحصیل رومانی رو انتخاب میکنم و رومانی هم همینجوری انتخاب نکردیم. ما چندین کشور، یعنی یه دفتر کوچیک داریم که اونو همینجوری نگه داشتم، چندین کشور رو بررسی کردیم که دیدیم با شرایط ما اینجا سازگاره. ببینیم مونده با شرایط شما کجا سازگار باشه. مثلا کلاینتی بود که روسیه رو انتخاب کرد، کلاینتی بود که چین رو انتخاب کرد. ما اما چون می‌خواستیم دسترسی به اروپا داشته باشیم، ما اینجا رو انتخاب کردیم و اینجا برای دانشجو همین الانش هم ارزون ترین کشوره. با اینکه مثلا شهریه ها زیاد شده تا 10,000 یورو رفته، اما اینجا هم مناسبه، هم اینکه رومانی جزء شنگن شده. اما برای بگم زندگی یا مثلا کار و فلان، کشورهای بهتر از رومانی هم هستن. نمیگم که اینجا بده ها، اینجا هم رو به پیشرفته برای کسایی که مثلا آینده نگر هستن. برای 15 سال بعد خیلی خیلی خوبه، شاید اصلا 5 سال بعد. یعنی ما الان 5 ساله که اینجاییم، اونقدر این کشور پیشرفت کرده که اصلا خودمون تعجب میکنیم. عضو شنگن شد، کلی پیشرفت‌های دیگه‌ای کرد، هر روز مثلا اخبارش رو دنبال میکنیم
کشور خوبیه، برای حتی زندگی هم خوبه. مبلغ 1000 تا برای سفرتون، حتی خورد و خوراکتون رو همون بود یا جدا؟ بکنم منظورش اینه که 1000 یورو برای سفر کافی یا نه؟ ببین سبک سفر هر کسی متفاوته. میتونین توی هتل بمونین، میتونین توی هاستل بمونین. ببین خیلی خیلی متفاوته. شما هزینه هاتون رو از قبل میتونین مثلا برآورد بکنین که این همه قراره من برای مثلا کشور فرانسه شهر پاریس خرج بکنم. همه اون اپلیکیشن ها رو اینا رو من توی چجوری ارزون سفر کنیم یا ارزون ترین مسافرتمون توضیح دادم. میتونین اونجا بریم و نگاه بکنین. ارزون ترین پروازا رو گفتم، ارزون ترین هتل رو از کجا میتونین بگیرین، یا مثلا این تور گایدا رو مثلا چجوری میتونین بگیرین. مثلا از گت یور گاید میتونین اون جاهای دیدنی رو قیمتاش رو نگاه بکنین یا زودتر رزرو بکنین. پروازا ویز ایر، رایانیر، اینا جزء ارزون ترینا هستن. خودتون یه حساب کتاب بکنین ببینین که این مبلغ کافی یا نه. الان من بگم 3000 تا با خودتون ببرین شاید مثلا خیلی سنگین بیاد. خب 3000 تا برای 2 نفره، مثلا سبک سفر ما متفاوته. یا مثلا 1000 تا شاید مثلا بگم یهو برین مثلا کم بیاد این پول. خودتون بسنجین. همه چیزو بهتون قبلا گفتم. قبل از آپلود مدارک توی سایت دانشگاه واسه اپلای باید مدارک رو ببریم سفارت لگالایز کنیم واسه کورس اصلی. 100% ایران جزو کشورهاییه که رومانی ازش مدارک رو به صورت سوپر لگالایز میخواد. سوپر لگالایز یعنی مهر وزارت امور خارجه بخوره، دادگستری بخوره و سفارت رومانی بخوره. این میشه لگال کردن مدارک. نوشتن که آیا رومانی جای خوبی برای تحصیل هست و همچنان اینکه بعد از تمام کردن درس به زبان رومانیایی چطوری میتونیم برای مقطع مستری اپلای کنیم به زبان دیگه یا یک کشور دیگه، مثلا آمریکا یا کانادا یا یک کشور انگلیسی زبان. ببینید رومانی گفتم برای تحصیل خیلی خیلی ارزونه، اما اینکه از اینجا به یک کشور دیگه مثلا آمریکا، کانادا، کشور انگلیسی زبان برین هم نمیدونم مثلا در چه حدیه، اما میتونین. یعنی برای پزشکی اینا خیلی سخته. برای رشته‌هایی که مثلا ارشد میخوایم برین میتونیم برین. آمریکا و کانادا اینا همشون بورس میدن، یعنی فکر کنم هزینه برای ارشد خیلی خیلی کمتر باشه اونجا. آمریکا مثلا تافل میخواد همراه با جیاری، کانادا مثلا آیلتس میخواد. اینا پیش نیازاشه و مونده مثلا شرایط اون کشور چجوری باشه، وگرنه مدرک اونجا هم معتبره، فرقی نمیکنه. و سوال بعدی که پرسیده بودیم برای ناخنکاری آرایشگری ویزای کاری میتونیم بگیریم. ببینیم ویزای کاری رو برای اون مشاغلی میتونیم بگیریم که اینجا کمبود دارن. اینجا الان برای کارهای جنرال کمبود نیرو دارن، مثلا خودشون آرایشگر ناخنکار دارن که مثلا سرش خلوته. اما خب اینجوری هم نیستش که بیاین و نتونین این کارا رو انجام بدین. شما میتونین با ویزای کاری وارد بشین، مثلا کار جنرال، بعد اینجا دنبال مثلا کار ناخنکاری و آرایشگری بگردین و فقط اینکه زبانتون رو یکم تقویت بکنین، چون اینجا اگر زبان رومانیتون خوب باشه زودتر کار پیدا میکنین. و یه سوال دیگه هم پرسیدن که میگن حوزه که خلیج فارس جذب مدرس زبان انگلیسی دارن، آیا رومانی هم اینجوریه یا نه؟ ببین اینجا خودش مدرس زبان انگلیسی داره، میگم کمبود نیروی جنرال داره، یعنی مثلا برای کار جنرال میتونین بیاین، این بهترین راهه. بعدش که وارد شدین شما میتونین شغلتون رو عوض بکنین. ویزای کاری 5 ساله میدن یا 1 ساله؟ نه 1 ساله، هر سال هم تمدید میکنین. اگر خواستین تمدید میکنین، اگر یه کار دیگه پیدا کردین میریم و برای اون کار اقدام میکنیم. دوستان ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم که شما هم هر سوالی داشتین تو ذهنتون جوابش رو تو این ویدیو پیدا کنید. اگر هم سوال دیگه ای دارین توی کامنت ها بنویسین، من پاسخ میدم به همشون. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.